انشالله که تا آخر برنامه مثل همیشه با ما همراه باشین. اما دوست خون یادتان نره که انرژی بسیار زیادی باید داشته باشین تا ما هم از شما انرژی بگیریم. بله فولادی تو گفتی که روزها رو سپری کردیم. بله. روزها رو سپری کردیم و سپری کردیم رسیدیم به چند شنبه؟ به پنجشنبه. به چند شنبه فولادی؟ به سه شنبه. بله به سه شنبه. و روزای سه شنبه ما چی داریم؟ ما روز سه شنبه نقاشی داریم. بله نقاشی که بله. داریم. آیتم رنگین کمان که نصیبه جان برای ما رسومی رو آموزش میده. اما یک آیتم دیگه هم داریم که آیتم جذابی هست و میتونه برای ما مفید باشه. و چی هست فولادی؟ او شگفتی های آفرینش. آفرین فولادی. بله. امروز آیتم شگفتی های بله. آفرینش طبق هفته های قبلی داریم. اما در اول بریم با هم دیگه یک عکس ببینیم و تشخیص بدیم که امروز یا این هفته میخوایم در مورد کدام یکی از شگفتی های آفرینش صحبت کنیم. بله و دوست عزیزم شما هم حدس بزنین ببینین که بله. ما امروز میخوایم راجع به چی گپ بزنیم. عکس با هم دیگه میبینیم. البته شما باید حدس بزنید. این چی است؟ چی عکس مقبول. فولادی میشه برام شمیر خودم بگم. چی میگن پیش برکی نکنن. سعیس بگو فولادی برام بگو توضیح فولادی جان. بگویم؟ بگو. خود دوستای عزیز و مهربانه. ما امروز درباره درخت خشک گپ میزنه معلومات میدیم به شما. بله. چی؟ درباره چی؟ درخت خشک شده. این کجا شبیه درخت است فولادی؟ راست میگه فولادی. کجای شبیه درخت خشک است؟ یک توضیح بده ببینیم کجاش شبیه درخت است. فاطمه بله. او اول درخت شاخه‌اش بریده خب یکی دیگه گوش کو دشتکی رو نمیبینی؟ چی رو فولادی؟ دشت خشک نمیبینی؟ خب منظورش خاکش است دیگه. خب خاکش رقم خاک نمیبینی؟ آمده. او چوبه نمیبینین میده کاق شده؟ دیگه گفتنی داری بگو. ای بابا فولادی باید بگم حدست اشتباه. خیلی چی هست؟ درخت نیست فولادی. آرام باش ما برات میگیم. یک تصویر دیگه با هم دیگه ببینیم. تصویر بعدی رو هم ببینیم فهمیدن میشه که این تصویر ما مربوط چی میشد. بله این دفعه شاید بهتر بفهمی که چی است فولادی. فولادی فهمیدی؟ خب درباره تاریسیو؟ دوستای خوبم امروز میخوایم در مورد مو با هم دیگه گپ بزنیم. بله در مورد موی میخوایم با هم دیگه گپ بزنیم و در موردش بدانیم نه درختی که فولادی جان میگه یا تار سیاه. بله بله دیگه. خواهی تو بود که من میفهمیدم خب؟ میخواستم بفهم که شما میفهمین یا نمیفهمین. بله بسیار خوب. بله خیلی خوب است که فولادی جان ما رو امتحان میکنه که ما میفهمیم. دیگه مرد امتحانو نکنین. بسیار کلم خراب میشم. بسیار خوب. بله بله اما بریم طرف موضوع برنامه ما که گفتیم امروز میخوایم در مورد موی صحبت بکنیم و با ما همراه باشید تا آخر برنامه که میخوایم بسیار معلومات مفیدی رو با هم دیگه جمع آوری بکنیم. ولی درباره مو خب من هیچ معلومات ندارم فاطمه. فولادی جان امروز ما و غزل برای خودت و دوستای ما میگیم و با هم دیگه میخوایم که معلومات رو یاد بگیریم. خوب است؟ درست است. امروز خودت شنونده باش و اگر سوالی در ذهنت آمد میتونی پرسان کنی. درست است. فقط زیاد شوخی نکنین. بله چشم. بله چشم درست استاد است. فولادی. پس میریم سراغ توضیح دادن موی که میگم یکی از حقایق خیلی جالبی است که چی تنها در ما انسان ها وجود داره و چی در حیوانات، چون که ما هم مو داریم و هم میتونیم بگیم که موی بدن حیوانات هم مو حساب کردن میتونیم. بله پس ما میتونیم بگیم که موی انسان یک رشته پروتئینی است، یعنی که کاملا از پروتئین تشکیل شده و کاملا داخل او موی میباشه و میتونیم بگیم که فقط قسمت سطح او و روی موی است که ما میتونیم که روی سر است که ما میتونیم مو رو ببینیم و قسمت های زیادی مثل ریشه و ساقه داره که اونا داخل سر ما میباشه. بله و اگر دقت بکنیم بعضی اوقات هست که یک موی رو ما خودمون میکنیم که کار اشتباهی هست اما بعضی اوقات ممکن است که او از پیش ما کنده شود، در دست ما بند شود و همچنین کنده شود. اگر دقت بکنیم در آخرش یعنی هم قسمتی که از سر ما کنده شده یک سفیدی وجود داره که او رو میگیم پیاز مو یا ریشه مو. همون وقتی هست یا همون جایی هست که باعث میشه مو رشد بکنه و میتونیم بگیم او پیاز مو هست. پس در این صورت میتونیم او ریشه و پیاز مو رو به راحتی ببینیم. ای فاطمه بله از این بود که جنگ کردیم دیگه متکشک نکنیم. فور به دوستکار ما گفتم مگه قرار است ما جنگم بکنیم؟ ما نه. پس کی؟ کسایی که بدماش هستن. نه فولادی بین ما بدماش وجود نداره. نداره بدماش؟ نه فولادی دیگه. اگر هم یک وقت ناراحتی پیش اومد با خودمون رو تصور کردم اگه کسی جنگ کنه دو جانبه باشه و رو متکشک کنه.
بسیار خدا وحشتناک است. خدا او روزا نیاره. امیدوارم بله، که شما فولیدی، کار ولی ما نکنین می‌فهمیم. دوستکای عزیزم. خدا من توصیه میکنم هیچ وقت کار نکنین، اما تو مهربان و قندول بانین. بله فولادی، ولی ما میفهمیم که نه ما و نه دوستای عزیز ما هیچ کدام ما جنگ دقیقاً. نمیکنیم. بله. بله پس میریم روی ادامه توضیحات درباره مو. بله. ما میفهمیم که همین رقم که گفتم موی کاملا از پروتئین تشکیل شده، یا میتونیم نام دیگه پروتئین کراتین هم بانیم که میتونیم بگیم مو کامل از کراتین درست شده که کراتین اگه دقت کنین شامل لایه بیرونی پوست و ناخونای ما. اگه به ناخونای خودتان دقت کنین یک روکش روی او است، ما میتونیم بگیم که او کراتین است. و یکی که در قسمت سطح بدن ما، سطح همه او کراتین هم وجود داره. بله و همچنین که سم، پنجه و پرهای پرندگان هم از کراتین که میگیم یک نوع پروتئین هست ساخته شده. پس در صورت این ماده میتونه که رقم یک نوع پروتئین که باشه، پروتئین هم که برای بدن مهم هست، در صورت میتونه یک ماده کمیاب باشه و مهم باشه در بله. بدن. پس در صورت میتونه که مو هم جزء اعضای بدن باشه که مهم هست در بدن و باید وجود داشته باشه. پس در صورت بتونیم که از موهای خود به درستی مراقبت کنیم. بله. بله و یک گپ دیگه جالب که هست راجع به مو یه است که در آب و هوای گرم، یعنی که ما که در یک جای گرم زندگی کنیم و یکی در تابستان این مو بیشتر و خوبتر رشد میکنه، نه که در زمستان و خزان رشد نکنه ها، ولی در تابستان و بهار رشدش خیلی خوبتر است. بله این میتونه به این دلیل باشه که گرما باعث میشه که خون در بدن ما گردشش بیشتر شه یا بله. افزایش پیدا بکنه. در اون صورت باعث میشه که مو هم رشد بیشتر بکنه. پس شاید ما بیشتر شنیده باشیم زمانی که موهای خودمون میشوریم میگن با آب سرد زیاد نشورید، با آب گرم بشوریم، یعنی که داغ هم نباشه چون ممکن است که در موهای ما آسیب برسونه. پس در اون صورت در وقت حمام رفتن یا اینکه موهای خودمون میشوریم باید این وقت هم رعایت بکنیم. بله و شاید دوستای عزیز شاید یه اتفاق بر شما افتاده باشه وقتی که در حمام هستین یا وقتی که از اونجا بیرون میان یا وقتی که سرتون تر است، ببینین در نظرتون میشه مویتون خیلی زیاد شده یا که در کل مویتون بلند شده. درست از فولیدی میبینیم که موهای ما مثلا بلندتر شده یا البته باید رو بگم که اون موی ما بلند نشده. در اون صورت زمانی که آب را به خودش جذب میکنه، در طولی که آب را به خودش جذب میکنه بلندتر از دیگه موارد استفاده میکنه. بله یعنی 30% بلندتر بله. از مواقعی که خشک هست بلندتر میشه. و فولیدی شاید این را هم تجربه کرده باشیم، مثلا زمانی که میریم سلمونی موهای خود کوتاه کنیم یا آرایشگاه، اونجا موهای ما را یک او میزنن، درست است؟ بله. میکنن و در اون صورت باعث میشه که موهای ما بلندتر شه و راحتتر کوتاه بکنن. اما زمانی که خشک شد باعث میشه که دوباره کوتاه‌تر شه، اما نگران نباشیم بخیر دوباره رشد میکنه. بله. بریم ادامه صحبت های ما. و تا یک جای با هم دیگه فهمیدیم، اما یه قسمتی که جالب هست این رو برای ما میفهمونه تمام موهایی که در دید ما هست یا میبینیم اونا مرده هستن. و ما مرده به چی میگیم؟ به چیزی که اصلا حس نداشته باشن. حتی مثلا ناخونای ما وقتی ما یک قسمتش فشار میدیم این یعنی که ما حس نمیکنیم، یعنی اون قسمت ناخن ما سلولایش مرده است یا اصلا وجود نداره در اونجا سلولهای حسی. و همچنین موها هم به همین صورت هر چیزی که ما میبینیم اونا مردن هستن و هیچ حسی ندارن. اما در تنها موهایی که در لایه فرق سر ما هستن که ما میتونیم در آینه به راحتی رو ببینیم، در اون قسمت اونا زنده هستن یا مردن نیستن. بله و یک گپ دیگه ای که همه ما میفهمیم وقتی که میریم در بازار یا در کل، وقتی که در بیرون میریم میبینیم که رنگ های مختلفی از مو وجود داره. ما میتونیم بگیم که 1% از جمعیت مردم یا 1% از جمعیت دنیا رنگ موهایشان سرخ رنگ است و خیلی جالب است که موی رنگ سرخ داشته باشه، ولی واقعیت هست و 1% از جمعیت دنیا رنگ مویشان سرخ است. و ما میتونیم بگیم دومین رنگ مویی که نادر هست، البته بیشتر هم هست، میتونیم بگیم که رنگ خرمایی است، یعنی یک رقم از میتونیم بلندم بهش بگیم و همین رنگ هست. و رنگی که بیشتر مردم رنگ مویشان اون رنگی است میتونیم بگیم رنگ سیاه یا رنگ تیره قهوه‌ای تیره می باشه. بله یعنی 1% از جمعیت دنیا به طور طبیعی رنگ سرخ دارن. بله. همچنین که 2% رنگ خرمایی و بیشترین رنگی که در دنیا دیده میشه که انسان ها موهایشون چه رنگی هست، رنگ سیاه رنگ هست. سیاه هست. خب بله. جالب. فولادی جان هم جز رنگ های نادری هست که فولادی بله هست. رنگ فولادی. بله. به جوره. چی؟ بله به جوره است. بله بیجوره، ولی دیدم فولادی هم شکل تو.
ادامهش چی بود دیگه؟ بله بریم ادامهشه. بله مشکلی بله. ندارم. اینکه دوستای خوبم، یک چیزی که اینجا جالب هست یه هست که حتی نوشیدنی ها و غذاهایی که ما میخوریم یعنی تغذیه در رشد موها هم تاثیر داره. اگه دقت کرده باشیم مثلا ما اگر پیش دکتر بریم و ریزش مو زیاد داشته باشیم از ما پرسان میکنن که مثلا چه چیزها یا چه مواد غذایی استفاده میکنیم، چه چرب باشه چه مثلا سبزیجات چه گوشتی که استفاده میکنیم. یعنی که مثلا نوشیدنی ها و حتی تغذیه که ما میکنیم در رشد موها میتونه بسیار تاثیر داشته باشه. پس دقت داشته باشیم به چیزهایی که میخوریم و مینوشیم. بله و یک گپ دیگه که میتونیم بگیم که یکی از ویژگی هایی که مو داره میتونه وزن خیلی سنگینی رو تحمل کنه. یعنی اگه شما حساب کنین در سر یک آدم عادی حدود 100 تا 150 هزار تار مو وجود داره و اگه اینا رو با هم دیگه جای کنیم، اگه به طور ذهنی بخوایم حساب کنیم میتونه که حدود 2 تا فیل را محکم بگیره. یعنی ما میتونیم بگیم که حتی مو تا اونقدر حتی به اندازه 2 تا فیل هم استقامت داره. بله یا اینکه میتونم بگم میتونه 2 تا فیل بلند بکنن که فیل میتونه واقعا مثلا وزن سنگینی داشته باشه. پس در صورت موهای ما میتونه وزن سنگینی رو تحمل بکنه. و دوستان خوبم یک نکته که جالب هست در فیلم های پلیسی یا کارتون های پلیسی رو ما دیدیم که مثلا زمانی که بخواین یک دزد شناسایی بکنن یک مجرم رو بگیرن کسی که کار اشتباه انجام داده باشه از اثر انگشت استفاده میکنن یا مثلا هر چیزی که وجود داشته باشه. اما از مو هم میتونن استفاده بکنن، یعنی از خاطر از اینکه بخوان مجرم شناسایی بکنن یا دستگیر بکنن میتونن که از طریق مو که اطلاعات هم میتونن وجود داشته باشه یعنی اعضای بدن میتونن شناسایی بکنن و او دزد دستگیر بکنن. بله چقدر جالب. بله فوله. بله و یک گپ دیگه که راجع به همین وزن که مو میتونه تحمل کنه از یادم رفت که باید میگفتیم هر تار مو حدود 100 گرم وزن میتونه تحمل کنه و اگه فکر کنیم 100 گرم خیلی زیاد است که یک تار موی خیلی نازک بتونه اون رو تحمل کنه. بله دقیقاً. و دوست خوبه یک چیز دیگه ای که باید فکرمون باشه این هست که بعضی از ما به این فکر هستیم که زمانی که موها را ما مثلا زود بگیریم مو را کوتاه بکنیم باعث میشه که زودتر رشد بکنه، اما این تصور اشتباه است. زمانی هست که این آخر موهای ما یعنی ته موهای ما مثلا 2 تا تقسیم میشه از اون خاطر که ما میگیم موخوره، این بیشتر ما موخوره میشه. بله. در اون صورت ما مجبور میشیم که موهای خود کوتاه بکنیم، اما اگر این تصور ما باشه که موهای ما رو تست کوتاه بکنیم بلند میشه این میتونه تصور اشتباهی باشه. بله و یک گپ دیگه راجع به موی را گفته میتونیم که در تمام اعضای بدن مو یک عضوی است که خیلی زود رشد میکنه. یعنی اگه حساب کنیم در هر ماه تقریبا 1.27 سانتی متر اینا بلندتر میشه و یعنی میتونیم بگیم که خیلی بیشتر از دیگه اعضای بدن رشدشان سریع هست. بله یک چیز دیگه دوست خوبم که یادمون نره موی انسان خب اگر ما تصور کنیم یا ایده فکر ما بیایه فقط کاربردش همین هست که در سر ما باشه یا مثلا ما رو بپوشونیم یا مثلا چنین چیزهایی، اما کاربردهای دیگه هم داره که ما فقط براتون نام میبریم. یکی از کاربردهاش که در دنیا مردمی کار انجام دادن که چوکی مو، یعنی که تونستن از مو یک چوکی بسازن که حتی ضد آب و ضد جریان برق هست و همچنین که پوسیده یا ای که مثلا خراب هم نمیشه. بله و از همین کاربردهایی که گفتیم یکی دیگه شک میتونیم بگیم یه است که از مو در قبلا ازش جواهرات میساختن، گردنبند، گوشواره و یا هر چیز دیگه ای. بله و همچنین در یک موزیمی هم وجود داره که 2000 قطعه از این جواهرات و زینت‌آلات هم نگهداری میشه که اینا از مو ساخته شدن. و همچنین که یک چیز دیگه که وجود داره و واقعا هم جالب هست در کشور چین که هست یک شرکت چینی وجود داره که از پودر ساخته شده از موی انسان که چپ سویا جور میکنن. یک کمی خب بالاخره جالب هست برای ما، ولی خب این کار رو انجام میتن و جز کاربردهای مو میتونه باشه. بله پس ما امروز خیلی چیزا رو راجع به مو که یکی از عجیب ترین اعضای بدن ما هست نه که یکی از عجیب ترین اعضای بدن ما بلکه حیوانات هم به حساب میآید میتونیم بگیم که بوده. بله دوستان خوبه امروز در مورد موی هم فهمیدیم که ایره یادمون نره که میتونه جزء اعضای مهم بدن ما باشه، پس بتونیم به خوبی ازش نگهداری بکنیم.